آیا میدونستید ذهن شما میتونه مثل یک آهنربای قدرتمند هر چیزی که بخواین رو به سمتتون بکشه؟ فرقی نداره پول، عشق یا حتی آرامش باشه. اگه این قانون رو درک کنید، میتونید زندگی بسازید که همیشه آرزوشو داشتید. امروز قراره راز عمیق قانون جذب رو با شما باز کنیم. آنطور که استاد با پراکتور آموزش میده. تو این سفر هیجان انگیز قراره سفری به درون خودت داشته باشی. جایی که میتونی قفل‌هایی رو باز کنی که سالها زندگیت رو محدود کردند. شاید برات عجیب باشه، اما هر آنچه امروز تو زندگیت داری نتیجه افکار و باورهای دیروزته. باب پراکتور میگه اگه میخوای چیزی تو زندگی تغییر کنه، باید اول چیزی در درون تغییر کنه. و امروز دقیقاً قراره یاد بگیری چگونه این تغییر رو رقم بزنی. پس تا انتهای ویدیو با من همراه شو. تا حالا شده از خودت بپرسی چرا با وجود تلاش زیاد هنوز به اون چیزی که میخوای نرسیدی؟ چرا درآمدت هنوز به نقطه‌ای که آرزوش رو داری نرسیدی؟ یا چرا روابطت پر از تنشه؟ دلیلش ساده اما عمیقه. باورهای ناخودآگاه تو. طبق گفته‌های باب پراکتور، ذهن ما مثل یک زمینه. هرچه در آن بکاری، همون رو برداشت می‌کنی. اگر ترس، کمبود و منفی نگری بکاری، نتایجی مشابه در زندگیت ظاهر میشن. ولی اگر افکار قدرتمند و مثبت بکاری، زندگیت به سمت جذب خواسته هایت حرکت میکنه. اما یک نکته جالب و عمیق اینه. آیا میدونستین قانون جذب همیشه کار میکنه؟ درست مثل قانون جاذبه. بذارید یک مثال ساده بزنم. وقتی یک سیب یا هر شیئی رو به هوا میاندازید، دوباره پایین میاد و دیگه بالا نمیمونه. به این میگن قانون جاذبه. هر چیزی که جرم و وزن دارد به سمت مرکز زمین جذب میشه. دقیقاً مثل همین قانون فیزیکی، قانون جذب هم همیشه و در همه حال کار میکند. چطور؟ برای درک بهتر با پراکتور از قدرت ذهن برای توضیح استفاده میکنه. اون میگه بدن انسان یک ساختار مولکولیه، یک حجم انرژی که با سرعت بسیار بالایی در حال ارتعاشه. اگه بدن خودتون رو با یک میکروسکوپ قوی ببینید، میبینید که انرژی شما دائما در حال حرکته. این نکته به قدری عمیقه که شما رو تا 20 سال بعد به فکر فرو میبره. حتی وقتی روح از بدنتون خارج میشه، حرکت جسم شما متوقف نمیشه و به خاک و انرژی دیگه تبدیل میشه. این یعنی شما وارد بدن خودتون شدید و یک روز از آن خارج میشید. اما چیزی که ارتعاشی رو که در آن قرار میگیرید رو مشخص میکنه، طرز استفاده شما از ذهن و افکاریه که در سر دارید. و این دقیقاً همون جاییه که قانون جذب وارد عمل میشه. حالا وقت اونه که کنترل رو به دست بگیری. اولین قدم تغییر نگرشه. با پراکتور میگه تو همان چیزی میشوی که به آن فکر میکنی. اگر هر روز درباره مشکلاتت فکر کنی، مغز تو الگوهایی میسازه که باز هم مشکلات بیشتری جذب میکنه. اما اگه افکارت رو با قدردانی، هدف گذاری، تصویرسازی ذهنی و ایمان جایگزین کنی، زندگیت شروع به تغییر میکنه. تصویرسازی یکی از قوی‌ترین ابزارهایی که میتونی از آن استفاده کنی. هر روز چشمات رو ببند و خودت رو در حال تجربه خواسته هات ببین. احساسی که در این لحظه داری مهمترین بخش فرایند جذبه. وقتی احساس میکنی که همین حالا آن چیزی که میخواهی واقعاً مال توست، فرکانس وجودت با آن هم فرکانس میشه و شروع به جذبش میکنی. با پراکتور یک مثال ساده میزنه. اون میگه فرض کن میخوای خونه‌ای جدید بخری. کافیه هر روز اون خونه رو با تمام جزئیات تو ذهنت ببینی، رنگ دیوارها، نور صبحگاهی که از پنجره‌ها میتابه، حتی بوی قهوه‌ای که تو آشپزخونه اون خانه میخوری. وقتی این کار رو تکرار کنی، ذهنت به جای ترس از کمبود به سمت فراوانی حرکت میکنه. اگه همین الان میخوای اولین قدم رو برای تغییر زندگیت برداری، همین الان یک دفتر مخصوص قانون جذب بساز. اولین چیزی که میخوای جذب کنی رو بنویس و هر روز 5 دقیقه وقت بذار و خودت رو در حال داشتن اون چیز ببین. اگه این کار رو به مدت 30 روز ادامه بدی، اولین نشانه‌های تغییر رو خواهی دید. یکی از دانشجویان با پراکتور، کارمند ساده‌ای بود با درآمد کم. او روزی تصمیم گرفت ماشین رؤیاییش رو جذب کنه. هر روز تصویر اون ماشین رو در ذهنش می ساخت.
خودش رو در حال رانندگی با اون ماشین تصور می‌کرد و هر بار که این کار رو انجام میداد، احساس خوشحالی و سپاسگزاری می‌کرد. چند ماه بعد به طرزی عجیب فرصتی براش پیش اومد که همون ماشین رو با شرایطی بسیار مناسب بخره. اون میگه من ماشین رو قبل از اینکه بخرم در ذهنم داشتم. این همان قدرت قانون جذبه. نتیجه: قانون جذب جادو یا خرافه نیست، بلکه یک اصل علمی بر اساس فرکانس ها و انرژیه. هر فکری که میکنی انرژی تولید میکنه و این انرژی با انرژی مشابه خود در جهان هم فرکانس میشه و به زندگی تو باز میگرده. اگه میخواید ثروت، سلامتی، آرامش و عشق بیشتری جذب کنی، باید در ابتدا فرکانس خودت رو تغییر بدی. تغییر از درون شروع میشه. اگه میخوای نتایج بیرونیت تغییر کنه، اول باید خودت تغییر کنی. همونطور که باب پراکتور میگه، تو بزرگترین دارایی زندگیت هستی و این دارایی باید با باور، تصویرسازی، احساس مثبت و اقدام منظم تقویت بشه. اگه این ویدیو برات الهام بخش بود و میخوای ویدیوهای بیشتری برای ساخت ذهن قدرتمند، موفقیت و فراوانی ببینی، همین الان کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن. توی قسمت کامنت ها بنویس من آماده جذب خواسته هایم هستم. تا با هم به سمت ساخت زندگی رویاییت قدم برداریم.